هی واتساپ به چنل خودتون خوش اومدید. دیسترک سوم کندریک به دریک به اسم 6 و 16 دقیقه در الی منتشر شد. امروز می‌خوایم با هم دیگه تحلیلش کنیم. اینجور که بوش میاد این بیف ادامه داره و من سعی می‌کنم جنگی تحلیلش رو بذارم. ما داریم زحمت می‌کشیم. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره. بدون معطلی بریم سراغ تحلیل این ترک. رپ یه جنگ نرمه بین من و خودم. این دفعه فریستایل میخوام بی تورنده کنم. همین ملودی ساده شده گنگ کلن. آوانس بدم شاید تلفاتو کم کنم. این دیسترک در جواب ترک پوشاپس از دریک که قبلا تحلیلش رو گذاشتیم و لینکش رو میذارم این بالا. حتما پیشنهاد میکنم ببینید. دیسترک هایی که تو این بیف رد و بدل شده رو تحلیلش رو گذاشتم تو کانال، حتما برید ببینید که داستان دیسایی که با هم رد و بدل میکنن رو متوجه بشید. این دیسترک ساعت 6 و 16 دقیقه صبح به وقت الی پخش شده. کندریک تو ترک ایفوریا هشدار داده بود که دیس بعدی هم تو راهه. 6 و 16 میتونه به 16 ماه ژوئن که تاریخ تولد توپاکه اشاره داشته باشه، هم 17 ماه ژوئن که تولد خود کندریکه و روز پدرم هست توی آمریکا. کاور ترک یه دستکش با آرم مرسدس میبک که هم لوگوی میبک میوزیک گروپ لیبل ریکراسه که اونم دیس به دریک داده بود. عکس دستکشه اشاره به دستکش مایکل جکسون هم داره که دریک خودش رو به اون تشبیه کرده بود، ولی این دستکشی که کندریک توی کاور آهنگش استفاده کرده روش الماس نداره. یه جورایی داره به دریک میگه که تو مایکل جکسون نیستی، تو مثل شوفر آدمای معروفی که دستکششون اینجوریه. توی اینتروی ترک میگه که این یه نجاته. من فکر میکنم یکی داره دروغ میگه. میگه بوی دروغ میاد. میگه من آتیشی نمیبینم. منظورش اینه که دریک دیگه هیچ حرفی واسه گفتن نداره و مال خیابون نیست و مال دعوا نیست. میگه دریک خطری نداره. میگه دریک با پوست روشنش میره روی قایق آفتاب میگیره که یه سیاه‌پوست به نظر بیاد. میرم تو فانتوم. من دوست دارم قایق شخصی لوکس بخرم. فانتوم هم به معنی روز رویس فانتومه که ماشین دریکه و عکس هم باهاش داره، هم به معنی روحه که منظور کندریک اینه که ترک‌های دریک رو یکی دیگه واسش مینویسه. به اصطلاح گوست رایدر داره. یکی از افراد معروفی که شایعه شده واسه دریک ترکاشو مینویسه لیلیادیه. فیور هم برند قایقه، هم به معنی گرم شدن آتیش این بیفه. به قایق‌های تفریحی لوکس بیشتر از 15 میلیون دلاره و میگه من از دریک یه جورایی پولدارترم. میگه رو تیشرت سفیدم شراب میریزه گردش کرد. اینجا داره از زندگی مجلل و لوکس خودش میگه و از تفریحاتش روی قایق و پوزشو به دریک میده. میگه پول، اخلاق و فرهنگ اوقات فراغت منه. اشاره به این داره که آهنگای من مفهومش مشخصه و ارزشمنده. اینجا مانی منظورش دریکه، مورالز جی کول و کالچر منظورش کندریکه. میگه این دیس و دیس بازی واسم سرگرمیه وقتی ترک‌های پرمحتوا مینویسم. میگه اینقدر جای مختلف جهان میرم پاسپورتم پر شده و یه دفعه میبینی توی ویزا ظاهر میشم. اینم دوباره داره به دریک میگه که من انقدری مشهورم که توی بروکلین رستوران زدن که فقط واسه من پیتزا درست کنن. یکی میتونه به ما برسه، فقط خدا میتونه با این نوع آزادی یه نفر جابجا کنه. کندریک به این اشاره میکنه که با اینکه معروفه، غیر قابل نفوذ و حریم خصوصی داره و کسی نمیتونه بفهمه کجا میره. کندریک اینجا به خدا اعتراف میکنه و میگه خودت میدونی من همچین آدمی نیستم که با بقیه واسه شهرت بجنگم. ولی من یه رپرم، اگه مبارزه نکنم بازندم. کندریک یه آدم مذهبیه و خیلی به خدا اعتقاد داره. اینجا میگه انسان به صورت ذاتی کمبود داره و این یه فرصته که وقتی سقوط کردم خودمو بهتر کشف کردم. اینجا به کتاب انجیل اشاره میکنه و میگه وقتی اتفاق بدی میفته دستامو رو به آسمون بلند میکنم و از خدا کمک میخوام. منظورش از اتفاق بد اینه که کلا دریک رو نابود کرده. منظورش از آسمون‌های افتاده جاودانه شدن تو رپ و دنیاست. و میگه 3 فرشته همیشه منو تماشا میکنن که منظورش کوبی برایانت، توپاک شکور و نیپسی هاسله. هر 3 تاشون خدا بیامرزه. تو اینجا با آهنگ ایفوریا اشاره میکنه و میگه بچه‌هامو با دعا میخوابونم و بعد چشامو میبندم و میگه معنی آرامش اینه. تو اون ترک به دریک گفته بود که تو چیزی از تربیت درست بچه نمیدونی. میگه بهم بگو کی میتونه جلوی منو بگیره. وجود من پر عشق و محبت خالصه.
میگه دریک نمیتونه ازش قایم شه و پیداش میکنه. اینجا به مادر بزرگش اشاره میکنه و میگه به یاد مادر بزرگشه و میگه مادر بزرگ قلبمو بپوشون و بعدش باز کن، که یعنی قلبمو از کینه پاک کن. کندریک لحظه ای رو به یاد میاره که فهمید قلمش تو رپ نوشتن قویه. میگه روحم با ترس تو آینه بهم ظلم میزنه و میپرسه تو اهل کجا بودی. اینجا به عصبانی شدن خودش برای دیس دریک اشاره میکنه که میگه وقتی خودمو تو آینه نگاه میکنم خودمو نمیشناسم، انقدر خشمگین شدم، من اون آدم نیستم. میگه میدونم بیشتر وقتا قدرت خشم و نفرت واسم عواقب بدی داره. میگه ولی من هر روز مثل ستاره در حال تیراندازی زندگی میکنم که خودش رو ستاره میدونه و شلیک هم منظورش دریکه. اشاره به دیس و دیسبازیشون داره. میگه مثل رافائل به جز دیس آهنگام الهام بخشه که رافائل نقاش و معمار معروف ایتالیاییه. رافائل به فرشته آسمانی که میتونه شفا بده هم میگن و خودش رو به فرشته آسمانی تشبیه میکنه. یه وقتی آدمای بی مصرف و مثل دریک از صنعت موزیک جدا میکنم، این صنعت پخته شده است و قشنگه. اینجا اشاره به دیجی آکادمیست داره که استریمر یوتیوبه و فن درجه یک دریکه و میگه پول میگیری و دروغ میگی توی استریمات. و آکادمیست بعد از دیس ایفوریا شوکه میشه و کندریک میگه که اون آرزو میکنه که به عقب برگرده که تصمیمش رو عوض کنه و فن کندریک بشه. اینجا به استوریای دریک اشاره میکنه که از یه مورچه استوری گذاشت و هم منیجر کندریک رو مسخره کرد که اسمش انته و هم خود کندریک که میگه کوتوله‌ای یا کوچولویی. میگه این تیکه های چرتت هیچ فایده‌ای نداره. اینجا میگه دریک هی به انت تیکه مینداخت تا اونم وارد بیف بشه، ولی اون آدم خوبیه و میگه آدمای خوبو تحریک میکنی که مثل خفاش وحشی بشن. اینجا در مورد منیجر دویکند کشکسو صحبت میکنه و میگه در مورد کش توطئه میکنی. یه جورایی داره ادعای دریک تو ترک پوشاپس در مورد کشکسو رو رد میکنه و میگه فکر میکنی اون نفوذی و هر حرفی که میزنی و ترکاتو لیک میکنه، ولی اون نیست، یکی از اعضای گروه خودت اوویوه. میگه جواهرایی مثل کشدال پیدا میکنی و بهشون آسیب روحی میزنی، یکم به کارات فکر کن. کندریک اشاره به خواننده کشدال داره که به خاطر دریک از پارتنرش جدا شده بود و دریک همونو ول کرد. میگه بالاخره آماده ای تا بازی تا حالا داشتی رو بازی کنیم؟ میگه بریم ببینیم تو این بازی چیکار میکنی. اشاره به دیسترک قبلی خودش داره که اونجا هم این سوالا رو از دریک پرسیده بود. تا حالا فکر کردی آیا لیبل اوویو واسم کار میکنه و سودی داره؟ که منظورش عضوای سابق لیبل دریکه که هیچ تبلیغی واسهشون نکرد و حمایتشون نکرد. که منظورش مجید جردن و آی لاو میکننه. به دویکند هم اشاره داره که دریک سعی داشت اونو بیاره تو لیبل خودش. میگه شخصیتت مثل یه گاو نره وحشیه که مغروره و همه رو از خودش دور میکنه. اشاره به هم خوردن رابطه دریک با مترو بومین و فیوچر و ریک راس و دویکنده. میگه اینقدر آدم به درد نخوری هستی هیچ کس نمیتونه تحملت کنه. میگه همه افراد تیمت پشتت از رفتارهای بدت حرف میزنن و بهت خیانت میکنن که لایقشی. میگه نمیتونی از این دیس مثل دیس پوشاتی فرار کنی. اشاره به آهنگ توسی اسلاید دریک داره که میگه نمیتونی به دیس من مثل دیس پوشاتی جا خالی بدی چون دوباره ظاهر میشه. اینجا با اشاره به آلبوم For All The Dogs دریک میگه هر سگی روز خودشو داره. که منظورش اینه که هر کسی داره واسه هدف خودش تلاش میکنه و تو هم سر طولاک خودت باشه. و یه جورایی داره میگه رد شدن از دریک واسه هم مثل پیروزیه. کندریک میگه خنده داره به دور و بریام پول دادی تا ضد من کار انجام بدن. اینجا میگه ببخشید زندگیم خسته کننده است، من صلح و آرامش رو دوست دارم. ولی اگه همه دنیا بخوان خونریزی تو ببینن، من واسه جنگ آمادم. الهیم به معنی خدا به زبان عبریه. اینجا میگه که کندریک مبارز یه قدرت الهی داره و میگه در مقابل قدرت خدا نمیتونی بخوابی و استراحت کنی و هیچ واکنشی نشون ندی. اینا تو رو تو دردسر میندازه. میگه اطرافت نفوذی و سیمانتن داری، باید حواستو بیشتر جمع کنی. اینجا در جواب اتهام نفوذی داشتن دویکنده میگه اگه آدم خیابونی باهوشی بودی میفهمیدی کیا دور و برت دارن بهت خیانت میکنن و کیا واقعا رفیقتن.
100 niggas that you got on salary, and 20 of them want you as a casualty. اینجا دوباره میگه صدها نفر داری که کاراتو انجام میدن و اشاره به اعضای لیبل دریک داره و میگه خیلی هاشون منتظرن زمین بخوری. یه اشاره هم به تیکه ترک پوشاپس داره که میگه من در مقابل تو و نویسنده های آهنگاتم. اونجا دریک گفته بود من یه نفری در مقابل 20 نفر دارم مبارزه میکنم. اینجا هم کندریک داره میگه من یه نفری دارم در مقابل 100 نفر تیم تو مبارزه میکنم. And one of them is actually next to you, and میگه یکی از اون 20 نفری که میخواد تو شکست بخوری کنارته، بیمه. two of them is practically tired of your lifestyle, just don't got the audacity to tell you. و دو تای دیگه شون هم از سبک زندگیت خسته شدن و فقط روشون نمیشه بهت بگن. اینجا منظورش 21 ساویج، سیزا و ترویس اسکات. But let me tell you some game, cause I can see you, my little homie. میگه بذار یه چیزو راجع به این بازی بهت بگم رفیق کوچولو. You playing dirty with propaganda, hit blow up on you. هم اشاره به استفاده هوش مصنوعی دریک از توپاک و اسنوپ داره که تو دیسپک به کندریک لامار ازشون استفاده کرده بود و هم میگه توی گروه نفوذی داری که اطلاعاتو به دشمن میرسونن. بعد میگه تبلیغات کثیف به ضرر تمام میشه. You're playing nerdy with Zach Bia and Twitter bots. میگه کارهای کثیفی با زک بیا و رباتای توییتری انجام میدی. که اشاره به پستایی داره که توی توییتر و اینستاگرام کندریک و اطرافیانشو مسخره میکنن و جوک میسازن در موردشون. But your reality can't hide behind Wi-Fi. اینجا کندریک میگه تو نمیتونی پشت فضای مجازی و جوکایی که میسازی قایم بشی. Your little means is losing steam, they figured you out. میگه میمای مسخرت دیگه تأثیری ندارن و همه تو رو شناختن. The forced opinions is not convincing, I need a new route. اینجا میگه نظریه‌های اجباریت دیگه قانع کننده نیست. دنبال یه راه جدید باش. اینجا هم به استریمرهای مجازی اشاره داره که الکی تبلیغ دریکو میکنن و هم به نویسنده‌های آهنگاش. It's time that you look around on who's around you. در آخرم میگه الان وقتشه ببینی کی واقعا دوستته کی دشمن. Before you figure that you're not alone, ask what Mike would do. قبل اینکه بفهمی تنها نیستی از مایکل جکسون بپرس اگه اون بود چیکار میکرد. اینجا هم به ترک فرست پرسن شوتر اشاره داره و هم اسم آهنگ مایکل رو میگه You're Not Alone. یه جورایی هم به این اشاره میکنه که با این همه حقه‌بازی مثل مایکل جکسون به زودی میمیری. که مایکل جکسون تو کالبد شکافی مشخص شده بود که مسمومش کرده بودن. یه اشاره هم به عبارت معروف مسیحی‌ها داره که میگن اگر مسیح بود چیکار میکرد. دیس خفن و سنگینی بود، تیکه‌های جالبی انداخته بود. باید ببینیم دریک در جواب چی میگه. لایک و سابسکرایب و کامنت یادتون نره تا ویدیو بعدی. بدرود.